سلام علیکم دوستا. یک موضوع خاصه ریزا موضوع و صرف یک نفر میتونه این موضوع رو حل کنه. یک دختر قوما 5-6 ماه شما آمادگی گرفته برای اسکالرشیپ مکمل برای بورسیه اروپایی و امریکایی. او کسی دو تست داره در اسلام آباد میشه، یک تست ریاضیه، یک تست زبان انگلیسیه، انگلیش لنگویج نه. دیگه ساعتی دیگه دوستایشی خوارخوندایشی تمام پیسه خو جمع کرده، پیسه امتحان را $115 فیس امتحان زیه. یگوشم غیرت کن، یگوشم همت کن. نام اولاد گفته، خوار گفته، میره دختر گفته میره $115 مهربانی کرده بدین که می بور امتحان خو بده. وقتم کم مانده، گو 7 روز تا 7 روز دیگر باید فیس خو جمع کنه. هر کس که خود چیر مستقیم کمک کردنیه، اگر ما مستقیم کمک نو بس قد از ما تماس بگیره، ما شماره تلفن چی میدم، قد خود چی تماس بگیره. فقط $115 یک نفر دکار. خداوند علم شما رو خیر بده. ما امیدوارم که امزی کارا مو یک دیگه خوره وال برمونه انشالله. سلامت باشین تمام.